این کتاب در یک جمله درباره خطرات و مضرات تلفن هوشمند و سوشال مدیاست روی مغز ما، روی روان ما و روی توانایی‌های اجتماعی ما. حرف نویسنده مغزش همین اول داستان بگیم حرف نویسنده اینه که وضع سلامت روان آدم‌ها به نقطه بحرانی رسیده، برای همه داره این حرف رو میزنه، برای یه گروه‌های سنی خاصی میگه اوضاع خیلی بدتره. برای همین هم اسم کتاب نسل مضطرب The Anxious Generation، درباره یه جنریشن خاص که خیلی بیشتر روشون این اثر مشهوده داره صحبت میکنه. با یک ادعای بزرگم کتابو شروع میکنه. از همون روی جلد و عنوان فرعیش میگه دارم درباره یه چیز گنده‌ای حرف میزنم. The Great Rewiring of Childhood، یعنی بچگی ریوایر شده، یعنی زیر و رو شده. سیمکشی‌هاش انگار وا کردی دوباره از اول سیمکشی کردی. یه همچین اتفاقی برای دوران کودکی افتاده جلوی چشم ما. میگه دوران کودکی یک تغییر بزرگی کرده، زیر و رو شده. و فقط هم همین نه، این زیر و رو شدنش باعث یک اپیدمی از بیماری‌های روان شده. خیلی کلمه ها سنگینه. How the great rewiring of childhood is causing an epidemic of mental illness. اون rewiring of childhood کلمه گنده ادعای بزرگیه و بعدش هم درباره این صحبت میکنه که ما دچار اپیدمی mental illness هستیم، اپیدمی بیماری های روانی هستیم، بیماری های روان هستیم. و بعدش هم داره میگه که اون تغییر کودکی باعث این شده. حالا از این حرفا ممکنه یکی مثل من بزنه بگیم بالاخره یه حرفی زده دیگه، ولی یک آدم معتبر دانشگاهی وقتی که این کلمه های شدید رو استفاده میکنه، آدمی که روی صحبتاش هم خیلی دقیقه، آدم حواسش جمع میشه. من خودم معمولا کلمه های سنگین و کتابا و مقاله هایی که مثلا خیلی بخوان با ترس درست کردن توجه تو جلب چیزی بکنن، اینا برام رد فلگ بوده همیشه و هست. خیلی وقتا اینا اغراق شده است. عموما روش کارآمدی هم برای جلب توجه نیست به نظر من. کارایشو از دست داده. اما میدونم که یه چیزایی هست که بالاخره ترسناکه و یه وقتایی یه کسایی به درستی دارن خبر از یک فاجعه‌ای میدن، یک فاجعه‌ای در آینده یا در زمان حال یا حتی در گذشته گزارش یک فاجعه‌ای رو میکنن. این نویسنده رو میگم میشناسم، آدم معتبری، میدونیمش. از کتابای قبلیش یک دنیا چیز یاد گرفتیم، از نگاه دقیق و واقع بینش، از دقت موشکافانش، از فکر و تحلیل منصفانش، از اینکه خیلی حواسش هست که حرفی که داره میزنه آیا حدس و گمانشه، آیا تئوری نظریه‌ای که داره میده یا نتیجه تحقیقاته. اینا رو با هم قاطی نمیکنه. توی کتاب مرزشو مشخص میکنه، تو مصاحبه هاش مرزشو مشخص میکنه. نویسنده‌ای که قبلا ازش کتاب ذهن درستکار رو کار کردیم، The Righteous Mind رو، فرضیه خوشبختی رو کار کردیم و خلاصه آدمی نیست که حرفاشو سرسری بگیریم. این کتابش رو هم برای همین انتخاب کردیم که هم دقیق‌تر ادعاش رو بشنویم و همین که ببینیم برای این هشدار ترسناکش چه شواهدی داره، چطوری ازش دفاع میکنه و هم چون من بسیار مشتاقم ببینم که راه حل چی داره برامون، چون راه حل هم داره. در واقع هر سه این زمینه‌ها کتاب اون چیزی رو که انتظار داشتیم برآورده کرد و امیدواریم که روی ذهن و فکر و رفتار شما هم بتونه که تأثیری بگذاره. گفتم ولی موضوعش کلیه، منتها تمرکزش روی یک گروه سنیه. کتاب درباره جوانها، نوجوانها و بچه هاست. در یک نگاه میتونه بگی درباره نسل زد آمریکاییه. منتها چون نیک بنگری درباره بلایی صحبت میکنه که داره سر آدم خیلی زیادی میاد، هم خیلی گسترده تر از نسل زد آمریکاست، مبتلایان بهش هم بسیار متنوع تر هستن. ولی بذار ما هم داستان از همونجا شروع کنیم که عنوان کتاب هست و اول بریم سراغ همون نسل. بکن شما یه بچه 10 ساله‌ای دارید و یه روزی از مدرسه بیاد بگه که پدر مادر من رو انتخاب کردن که برم مریخ. من میخوام برم مریخ. چطور مریخ؟ چطور؟ هیچی، یک میلیاردری هست خیلی آینده نگر و اینا، این میخواد یک جامعه انسانی، کلونی انسانی میخواد رو مریخ درست کنه. یه سری آدم انتخاب کرده، یه سری تستای جسمی و روانی و اینا اما گرفتن و شما مثلا در جریان نیستی، اصلا در جریان تستا و اینا نیستی. از ما تست گرفتن و اینا و من انتخاب شدم که برم دیگه. بچه‌ام همه دارن میرن، دوستام همه دارن میرن، منم دیگه برم دیگه. اصرار که منم میخوام برم. شما مثلا بعدت نمیاد، بالاخره پروژه جالبی و آینده نگر و همه اینا هست، ولی یه سری نگرانی هم داری. مثلا میگه مریخ میرین،
بعد مثلا جاذبه نیست و اینا، این روی رشد بچه چه تأثیری میذاره، رو مغز بچه چه تأثیری میذاره. مثلا تو فضا میرن اینا، عضلاتشون تحلیل میره، مغزشون فیزیکی تغییر میکنه، تراکم استخوانشون کم میشه، اشعه های مختلفی تو فضا هست، مثلا تو زمین لایه اتمسفر زمین محافظت میکنه، اونجا مثلا این نیست. اینا چه تأثیری میذاره روی این آدم، رو دی ان ای این آدم چه تأثیری میذاره، رو بچه‌ای که در حال رشد بدنش داره تغییر میکنه. اینا بهش فکر کردن، این شرکته، این میلیاردری که میگی اینا مثلا به این مسئله فکر کردن؟ نه ما نمیدونیم، کسی خبر نداره. سفرم که داریم میریم نمیدونیم مثلا برمیگردیم بر نمیگردیم، یک پروژه آزمایشیه ولی همه دارن میرن دیگه، منم میخوام برم. شما اگه در جلوی چه همچین سناریوی خیالی قرار بگیری چی میگی؟ اجازه میدی که بره بچه یا اجازه نمیدی؟ به احتمال زیاد اجازه نمیدی دیگه. جاناتان هایت میگه که ما کاری که با بچه ها کردیم جلوی یک سری از این سوشال میدیا ها و اینا، اینه که یه همچین اجازه ای رو انگار بهشون دادیم. چند تا روند و تحول شدید اومدن یه کاری کردن در سالهای اخیر که مفهوم و شکل اون چیزی که بهش میگیم چایلدهود، دوران کودکی و نوجوانی، کلن عوض شده. انقدی عوض شده که انگار بچه ها الان دارن مریخ زندگی میکنن و کسی هم اما نپرسید که مثلا اوکی با این که مثلا بریم مریخ، اوکی نیستیم، ما هم چک نکردیم ببینیم کسی مضرات اینو بررسی کرده نکرده و واقعا انگار مشکلی هم با این داستان نداشتیم، راحت اجازهش رو هم دادیم. بعد حالا میگه من که دارم الان نگاه میکنم بعد چند سال اثراتش رو بررسی میکنم، میبینم که این دنیای جدیدی که درست شده، این مریخی که اینا رفتن، باعث یک همهگیری بیماری‌های روانی توی اینها شده. باعث شده در نسل زد نرخ افسردگی، اضطراب، آسیب‌های جسمی، اختلال‌های تغذیه خیلی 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 زیاد رفته بالا، موشکی رفته بالا. نه فقط توی یه گروه سنی، نه فقط یه جا، نه فقط یه سال. چرا تقریباً همه جای یه شکلی این روندو داریم می‌بینیم؟ و آیا ما اصلاً به عنوان جامعه، به عنوان خانواده، به عنوان آدمایی که داریم این رو میبینیم، میتونیم کاری براش بکنیم یا نمیتونیم بکنیم؟ سوال اینه. داستان خود جاناتان هایت هم با این قصه اینجا شروع میشه که میگه من دیدم که افسردگی در نوجوانهای آمریکایی رکورد داره میزنه. نمودارا رو که نگاه میکنم میبینم که صاف بوده تقریبا، با یک شیب مثلا کمی یادداشت زیاد میشده، ولی از یه جایی یهو شروع میکنه با یه شیب خیلی تندی صاف رفتن بالا. نمودارا رو میگه اول برای آمریکا دیدم، بعد حالا مثلا برای آمریکا که میشه همیشه یه سری توضیحات میاد که اوباما این کارو کرد اینطوری شد، نمیدونم ترامپ اومد اینطوری شد، توی مدرسه ها تیراندازی زیاد میکنن اینطوری شد، مشکلات جامعه، اسلحه باعث این شد، سیاست دو قطبی. ولی میگه بعد دیدم که نه، انگلیس هم که آمارشو داریم داستان همینه، کانادا هم همینه، استرالیا هم همینه، نیوزیلند هم همینه، شمال اروپا هم همینه. دیدم که یه اتفاق عجیبی افتاده توی کشورهای اصطلاحاً توسعه یافته که اینجور آمارا هم توشون هست، در دسترس، سال به سال اندازه میگیرن. انگار تو آب اینا یه چیزی ریخته باشه. از یک زمان خاص دوروبر 2012 در نوجوانها، مخصوصاً دخترهای نوجوان، یهو این نرخ اختلالات روانی زیاد شده. یهویی انگار بی مقدمه ظاهراً وضع سلامت روان در نسل زد، دختر و پسر عوض شده، برای دخترها بدتر یا حالا یه جور متفاوتی، جلوتر تفاوتاتشو میگم. تحقیقات میگه اینو نشون میداد، مشاهدات من توی دانشگاه هم اینو تایید میکرد، میدیدم تو دانشگاه که حال و هوا عوض شده. از 2010-12 حال و هوای دانشکده ها و مدرسه ها عوض شده، مراجعه به مراکز مشاوره و خدمات روانی بیشتر شده. جاهای دیگه من دیدم صحبت میکنه، میگه خود نوجوانا، خود آدمهای این نسل به صدا اومدن میگن که ما گرفتار این وضعیت هستیم، باید یک فکری کرد. و بعدن میگه که این الگو توی بزرگسالان هم هست، تأثیرش توی نوجوانا بیشتره به دلایل مختلف و مشهودتره، ولی در بزرگسالا هم هست. در جامعه‌ای که گوشی‌های هوشمند همیشه وصل به اینترنت، دیگه روش مسلط شدن، ابزار نیستن، سوار هستن به جامعه. پس مسئله کتاب اینه، اول مسئله رو تعریف میکنه، بعد نظریش رو میده که این گرفتاری رو چی فکر میکنه باعثش شده، و بعدم یه سری حالا راه حل. نظریش چیه؟ ایدهش چیه؟ ادعاش چیه؟ اینی که تغییراتی در جامعه و تغییراتی در تکنولوژی باعث این همهگیری اختلال‌های روانی شده.
یعنی طبیعتا داستان این نیست که یکی تو آب اینا یه چیزی ریخته باشه. وقتی هم درباره چند تا کشور صحبت میکنه به این خاطر نیست که بقیه کشورها گلوبول مشکل ندارن، به خاطر اینه که آدم دقیقیه، نمیخواد حرف رو هوا بزنه. درباره جاهایی این حرف رو میزنه که آمار به این دقت ازشون در دسترس هست و مطالعه اینطوری شده. این آمارا همه جا نیست، اگر باشه شفاف نیست. شفاف باشه دولتش یه طوریه که آمارو میذاره تو صندوق قفل میکنه، کسی نبینه، کسی هم دربارش صحبت بکنه میندازه زندان، یا اصلا کل قضیه رو میزنه زیر فرش، میگه ما از این مشکلات نداریم، این مشکل رو جرم انگاری میکنیم، کسی دیگه مشکل دار نمیشه. ولی خب آدمی که میفهمه داستان چیه نمیتونه جدی نگیرتش اگه آدم جدی خودش باشه. اگر میبینیم نوجوانها با شرایطی روبرو هستن که به صورت غیر عادی بده، یک فکری باید به حالش بکنیم. شبیه این داستان بعضیا میگن درباره تلویزیون هم بود، درباره کامیک بوک هم بود، درباره خیلی چیزهای دیگه بود، ولی به 1001 دلیل این داستان بسیار بسیار متفاوته. تغییر شرایط انقدر شدیده و انقدر عمیقه که اسمش رو گذاشته The Great Rewiring of Childhood، تغییر ساختار بزرگ در دوران کودکی، زیر و رو شدن کودکی. چیه وضعیتی که ازش نگرانه؟ ولی یعنی واقعا چیه که نگرانش میکنه؟ گفتم آمار افسردگی. فقط افسردگی نیست. توی آمریکا افکارسنجی‌های گسترده‌ای هست از دهه 70 وضعیت سلامت روان نوجوان‌ها رو میان بررسی میکنن. از دهه 1970 یعنی میشه دهه 50 ما. سال به سال یا حالا بعضی جاها یه سال در میون. هایت میگه که من اینا رو بررسی کردم و دیدم که 2012 یه چیزی عوض شده انگار. نه اینکه تا قبلش هیچ کسی مشکل نداشته، همه خوب بودن، نه، ولی نمودار تقریبا فلت، تقریبا صافه. مخصوصا در مقایسه با جهشی که بعدش میکنه خیلی صاف به نظر میرسه. بعدش ولی موشکی میره بالا. چی میره بالا؟ نرخ افسردگی میره بالا. نرخ بچه‌هایی که مبتلا به اختلال اضطراب هستن میره بالا. نرخ کسایی که به خاطر آسیب به خودشون بستری میشن میره بالا. و فقط هم توی آمریکا نیست، در چند تا کشور توسعه یافته دیگه عین همین الگو تکرار شده و اینه که خیلی نگران کننده است. آدم فکر میکنه که چرا یهو در سطح بین‌المللی نوجوانا دچار افسردگی و اضطراب بیشتر شدن، مخصوصا دخترها. میگم پسرها یه خورده ای داستانشون فرق میکنه، مشکلشون چیز دیگری. ولی بین دخترای پریتین 9 تا 12 سال چرا این داستان چیه واقعا؟ محدودهای سنی که نگاه میکنه پریتینه، یعنی قبل از تینیجری. تینیجر رو میگیم از 13 تا 19، اونایی که آخرش تین داره 13 تا 19، اینا تینیجرن، در سن تین بودن هستن. نوجوان هم که میگیم ادولسنت، بین 10 ساله تا 20 ساله و اینا با همدیگه همپوشانی هم داره، به خاطر اینکه واقعیت هم مرز نیست که بگی کسی دیگه دوره نوجوانیش مثلا تمام شد وارد دوره تینیجری شد اینش تمام شد، یه خورده عقب و جلو میشه. یه محدوده غیر دقیقی باید باشه این بازه ها. و وقتی هم که میگیم رشد کرد نرخ این اختلال ها توشون، درباره مثلا رشد 10%، 15%، 20-30% صحبت داریم نمی کنیم. از 2004 تا 2020 نرخ میجر دپرشن، افسردگی عمده در دخترهای جوان 12 تا 17 سال 145% رشد کرده. در پسرهای جوان اون سن 161% رشد کرده. تعداد مطلقش تو دخترها بیشتره ولی تغییراتشون نزدیک همه 150 در دوره 150% رشد داریم صحبت میکنیم. 2.5 برابر شده. بین 2010 تا 2020 نرخ آسیب به خود در دخترای نوجوان 3 برابر شده. باز دوباره اینجا نرخ مطلقش توی پسرها از دخترها بیشتره، همیشه بالاتر بوده، ولی نرخ نسبی افزایش توی دخترها بیشتره. هم نرخ نسبیش بالاتر بوده، هم توی دخترها مخصوصا درباره اختلال‌های internalizing disorders داریم صحبت میکنیم. افسردگی، اضطراب، چیزی که هرچی فشار و احساس منفی و ناراحتی و اینا احساس بکنه، عوارضش میره تو به سمت درون میریزه، بروز پیدا میکنه. غم، ناامیدی، اضطراب، ترس، نشخوار فکری، از جمع جدا شدن، اینا رو همه رو تو میریزه، بیرون نمیریزه. مثلا خشم و پرخاش و اینا نیست. درباره این داریم صحبت نمیکنیم. چه اتفاقی افتاده؟ 2012 چه خبر بود؟ چی شد؟ چی قبل از 2012 نبود و 2012 اومد که باعث شد اینقدر وضع بچه‌ها متفاوت بشه با همسنای مثلا 1 سال 2 سال پیششون؟ نویسنده میره تو دنیای تکنولوژی هم که موضوع ماست موبایل، ولی نه هر موبایلی، موبایل هوشمند، اسمارت فون.
اسمارت فونی که دوربین جلو داره و اسمارت فون اینستاگرام داری که خیلی زود روش دکمه های لایک میاد و دکمه های شیر کردن، یا توییتر داری که روش ریتوییت کردن میاد. یا حالا دقیق تر اون چیزی که اومد و گرفتاری رو خیلی برجسته کرد، اختراع لایک بود. یه چیزی که به نظر ما خیلی هم ساده است، یه دکمه لایک دیگه، یه تامز آپ، یک تایید، من دوست داشتم، پسندیدم. لایک و ریتوییت اینا چیزایی بود که وقتی آمد دنیا رو عوض کرد انگار. از نظر آقای هایت اینجا همون جاییه که میبینیم اختلال‌های روان ناگهان و با شیب تند شروع میکنن رشد کردن. کاری به آمار ایناش نداریم، میدونیم آمارش، خودمون دور و بر خودمون رو نگاه میکنیم و میدونیم آمارش چیه دیگه. تکنولوژی‌های جدید و موبایل‌های جدید و این ابزارهای جدید یه رشد خیلی شدید و زیادی داشته، استفاده ازش هم گسترده‌تر شده هم عمیق‌تر شده و این یک بخشی از اون زیر و رو کردن دنیای کودکیه. این یکی از چیزایی که چایلدهود رو به قول جاناتان هایت ریوایر کرده، از اول تعریف کرده. چرا از اول تعریف کرده؟ مگه قبلا چطوری بود؟ یه بررسی اینو بکنیم. به ما میگیم انسان موجود اجتماعیه. قبلا هم تو چند تا کتاب دربارش صحبت کردیم. کتاب باغبان و نجار بود صحبت کردیم. همین ماه پیش کتاب چرا باور داریم بود دربارش صحبت کردیم. درباره کودکی خورده گفتیم توی اینا دیگه که بچه انسان اولش خیلی سریع رشد میکنه، بعد رشدش کند میشه، بعد در آستانه بلوغ یک جهش رشد داره، بعد دوباره رشدش کند میشه و بعد دیگه رشدش متوقف میشه. چرا اینطوریه؟ چرا هی اوج و فرود داره؟ یه دلیلی که براش میفهمیم اینه که آدمیزاد نیاز به کسب تجربه داره. یعنی رشد اجتماعی باید اتفاق بیفته. اینجاست که اتفاقهای دوران کودکی مهم میشه. نیازهای بچه در دوران کودکی فقط آب و نون و نمک و اینا نیست. زندگی اجتماعی دوران کودکی و نوجوانی بسیار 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 مهمه. مغز ما سالهای طولانی باید تو محیط کار بکنه، تجربه کسب کنه تا شکل بگیره و این کار کردن یک سری نیازهایی داره، یک سری پیش نیازهایی داره، یک سری نیازهایی داره. نیازهاش هم در طی صدها سال و هزاران سال و اینا کم کم به تدریج شکل گرفته و ما یه سریاشو توی زندگی امروزمون میبینیم یا میدیدیم. از جمله نیاز به بازی رو. بازی بی خودی نیست که بچه بازی میکنه. بازی یک نیازه، اولین نیاز دوران کودکیه. همه پستانداران همین نیاز رو دارن. نیازه. موش و میمون فقط دوست ندارن بازی کنن. اگه بازی میکنن فقط به خاطر علاقهشون نیست، نیاز دارن بازی کنن. نکنن از نظر اجتماعی و عاطفی و شناختی و اینا آسیب میبینن، ناقص میشن. مهارت‌های کلیدی در بازی هست، این مهارت‌های کلیدی آدم در بازی یاد میگیره که تا آخر عمر براش ضروریه و مؤثرترین شکل یاد گرفتنشون توی بازی، مخصوصاً بازی خوب، بازی درست، بازی آزاد، بازی خود انگیخته. اونجاست که بچه تمام ذهن و روحش در لحظه است، غرق تجربه اون لحظه است و همه چی رو جذب میکنه. هر چی رو تجربه میکنه جذب میکنه. از مهارت فیزیکی از در و دیوار بالا رفتن و تا کلکل با یکی رو مذاکره کردن و همکاری کردن و همدلی کردن و کدورتی به وجود میاد رفع کنیم و درگیری رو چطوری صلحش کنیم و فعالیت‌ها رو چطوری با هم هماهنگ کنیم و عواطفمون رو چطوری با هم میزون کنیم و چطوری تصمیم بگیریم و من این رفتار رو کردم نتیجهش این شد و حالا چیکار کنم نتیجه دیگه بگیرم، من این کارو کردم شکست خوردم چطوری شکست رو بپذیرم، من اینطوری شد برنده شدم چطوری رفتار کنم که فردا دوباره با من بازی بکنن نگن تو همش میبری بازی نکن، چطوری به دیگران اتکا بکنم، چی کار کنم که دیگران رو من حساب بکنن. در هر مرحله ای از بازی یک بخشی از اینا یا چند تا از اینا میاد درگیر میشه و به چالش کشیده میشه این توانایی بچه و بچه قدم به قدم میره جلو. اون چیزی که امروز هست خیلی خیلی برعکس اینه. انقدی برعکسه که حتی وقتی بچه‌ها میخوان با هم بازی کنن سیستم یه طوریه که نمیتونن با هم بازی کنن. این بازی‌های کامپیوتری که باید با هم دیگه بکنن باید هر کی بره خونه خودش پای کامپیوتر دستگاه خودش بشینه که بتونن وصل بشن با هم گیم کنن. یعنی اصلا اون بازی که با هم میکنن یه جوریه که فیزیکی از هم دورشون میکنه. نشانه ها رو وقتی ببینیم دونه دونه دنبال کنیم بی خود نیست که ساختار کودکی عوض شده در یک دهه اخیر. از کودکی مبتنی بر بازی تبدیل شده به کودکی مبتنی بر تلفن. play based childhood رو دادیم، phone based childhood گرفتیم و اینطوری خیلی چیزا رو حذف کردیم.
چیزهای مهمی رو در دوران بسیار خاص و بحرانی از زندگی حذف کردیم. فقط مسئله نیست که اینستاگرام، مسئله اینه که دختر نوجوان ساعتها در اینستاگرام. این خیلی بدتر از فقط خود پدیده اینستاگرامه. چون سن مهمه. ما میدونیم ما یه طوری ساخته شدیم که بعضی چیزا رو در یک مقاطع خاصی خیلی خوب یاد میگیریم و بعدش یادگیری برامون سخت میشه. مثال واضح دم دستش مسئله زبون بچه کوچیک دیدین در چند سال اول زندگی مثل اسفنجه، هر زبان جدیدی رو به خودش جذب میکنه. 5 تا زبان هم تو خونه صحبت کنی ممکنه بچه بتونه همزمان یاد بگیره. همچین توانایی رو بیشتر آدما سالهای بعدش دیگه ندارن. مهارت‌های عاطفی و اجتماعی هم همینطوریه. بر همین بازی فیزیکی که حذف شده در نقطه خیلی حساسی یه چیز مهمی از زندگی ها حذف شده یه طوری که روابط دوران کودکی و نوجوانی هیچ کدوم از اون مشخصاتی رو که باید داشته باشه نداره. سوشال مدیا قبلش میدونیم سوشال نتورک بود، شبکه‌های اجتماعی بهش میگفتن، مثل فیسبوک بود و یه دونه مای اسپیس بود و اینا. کارکردشون هم همین بود که شبکه اجتماعی درست کنه، آدما رو به هم وصل کنه. وای مثلا همسایه 10 سال پیشمو پیدا کردم تو فیسبوک، دختر خاله و همکلاسیمو که یه بار تو مهمونی دیده بودم مثلا پیدا کردم. راهی بود برای برقراری ارتباط بین آدم‌ها و یه سری از آدمایی که اون موقع اومدن توش همچنان با همون کارو دارن باش میکنن و دارن هم ادامه میدن. در حالی که خود این پلتفرم‌ها و اینا خیلی عوض شدن از اون موقع دیگه. مخصوصا از حدود 2010 چند تا تحول و ابداع بزرگ اتفاق افتاد در فیسبوک و در توییتر و امثال اینها. مهمتر از همه شاید اضافه شدن لایک و ریتوییت بود که امروز میبینیم دیگه هیچ سوشال مدیایی بدون چنین فانکشنایی نیست انگار. این که شما چند تا لایک گرفته باشی و چند نفر همرسان کرده باشن، اصطلاحاً کار شما رو ریتوییت کرده باشن، ریپوست کرده باشن، هر چی اسمش هست، این ارزش پست تو معلوم میکنه. چند تا لایک گرفت، چند بار شیر شد. موفقیت پست رو با اینا میسنجن. و موفقیت پست چرا مهمه؟ چون فیسبوک خیلی زود شروع کرد گفتش که خب من بیام اون پست موفق ترا رو، پست مناسب ترا رو بذارم جلوی شما. قبلش اینطوری نبود. قبل شما فیسبوک رو باز میکردی، چیزایی رو میدیدی که آدمایی که باهاشون وصلی نوشته بودن، کارهای آدمایی که بهشون وصلی رو میدیدی، پستای اونا رو میدیدی. ولی بعد اینو دادن به الگوریتم تصمیم بگیره که شما چی ببینی. اینا اتفاق خیلی مهمیه، تغییراتی که اون موقع، البته من یادمه که این اون موقع هم خیلی روش بحث بود، ولی خب خیلی‌ها نمیفهمیدن، تبعاتش رو نمیفهمیدن. من خودم نمیفهمیدم که واقعا خطرات درباره چی دارن صحبت میکنن وقتی از خطراتش میگن. یا دوربین جلوی موبایل که از 2010 وارد شد. اینا شبکه اجتماعی رو تبدیل به رسانه اجتماعی کرد، به سوشال مدیا کرد. دیگه حالا هر کسی میتونست محتوا تولید کنه، محتواشو ارائه کنه و بعدم ببینه چقدر پستش موفقه. اینی که گذاشته چند تا لایک، چند تا ریتوییت، چقدر آدما دیدن. خیلی ساده است، روایت ساده و مختصرش اینه دیگه. و خیلی هم به نظر جالب میاد، خیلی عالیه. همه میتونن آرتیست بشن، همه میتونن رسانه بشن، هر کسی میتونه فلان کنه. خیلی هم قشنگه. و همینا هست، ولی همین خطرهای ایناست که ندیدیم و ندیدن و باعث آسیب‌های جدی به سلامت روان نوجوان‌ها شد. بر اساس تحقیقات بسیار گسترده و مختلفی میگه جاناتان هایت که 4 راه هست که ازشون سوشال مدیا آسیب میزنه به بچه‌ها. 4 راه عمده که آسیب جدی وارد میکنه سوشال مدیا به بچه‌ها. از کمبود اجتماعی میگه، از کمبود خواب میگه، از حواس پرتی یا چند پارگی توجه میگه و از مسئله اعتیاد. بریم 4 تا آسیبی رو ببینیم که سوشال مدیا به بچه‌ها و به نوجوان‌ها میزنه. 4 تا آسیب بزرگ رو. آسیب اول کمبودهای اجتماعیه. گفتیم که بچه‌ها نیاز دارن که زمان زیادی رو با هم معاشرت و بازی کنن. چه اتفاقی افتاده؟ همه آمارا نشون میده که معاشرت حضوری و فیزیکی بچه‌ها و نوجوان‌ها با هم خیلی خیلی کم شده. اینطوری نیست که فقط مثلا دوستی‌ها آنلاین شده باشه، همون روابط مونده باشه، آنلاین شده باشه. نه، اصلا ماهیتاً فرق کرده. اینکه بچه‌ها تعداد محدودی دوست نزدیک داشته باشن که زیاد با هم بازی کنن، تبدیل شده به تعداد زیادی رابطه و اینتراکشن گذرا و کم اثر.
یعنی اون چیزی رو که نیاز داشتن ندارن، رابطه فیزیکی با حضور جسم همزمان همراه با بازی، همراه با هزینه بالا برای وارد شدن یا خارج شدن از گروه، اونو ندارن. رابطه آنلاینی به جاش دارن که هیچ کدوم اینا رو نداره. نویسنده که آدمیه که به این چیزا مسلطه میگه من اینا رو که میبینم دیگه جا نمیخورم که ببینم احساس اضطراب، ناتوانی، کم مهارت بودن در ارتباط با دیگران، حس تنهایی، اینا اینطوری موشکی رشد کرده نموداراش. دیگه وقتی که دوستی‌ها اینطوری رابطه‌شون با هم دیگه اینطوریه، دیگه اون خروجی برای من عجیب به نظر نمیرسه. این آسیب مشهودیه. آسیب دیگه آسیب کمبود خوابه. خواب اهمیتشو در سلامت جسم و روان میدونیم. نمیدونیم هم قبلا تو همین بی پلاس کتاب چرا میخوابیم رو کار کردیم، وای وی اسلیپ رو کار کردیم. مخصوصا در دوره کودکی و نوجوانی میدونیم خواب مناسب درست چقدر لازمه. و آمارای الانی که نگاه میکنیم تو بعضیاش درصد نگران کننده از بچه‌ها رو نشون میده که اینا نمیتونن خوب بخوابن، به خاطر اینکه به اندازه یه شغل تمام وقت تو سوشال میدیا وقت میذارن روزانه. یعنی مدرسه و درس و اینا هست، یک شغل تمام وقتم روش دارن و خب طبیعیه که کم خوابی مزمن تبدیل بشه به یک مسئله فراگیر. بچه‌ها همینطوری که احتیاج به خواب بیشتر دارن. سیستم مدرسه‌شون هم سیستم مدرسه‌ایه که بر اساس کارخونه‌های 100 سال پیش طراحی شده. سر صبح زود همه باید سر کلاس باشن. از این طرف تا نصف شب هم توی اپ‌های مختلف میچرخن، یعنی مجبورن با فشاری که هست در واقع نمیتونن نچرخن. عجیب نیست که خوابشون مختل میشه. عجیب نیست که ذهن خسته و آشفته‌ای هست و ذهن پری هست که داره به خواب میره و خب معلومه خواب خوب و با کیفیتی هم نخواهد داشت. وضعیت فرداش تو مدرسه هم معلومه. آسیب فراگیر کمبود خواب اثر دومیه که از این داستان داریم میبینیم. آسیب سوم fragmentation of attention fragmentation، چند پارگی توجه، حواس پرتی بهش بگیم خیلی ساده. یک حساب کتاب سرانگشتی میکنه نویسنده، میگه که روزی 200 تا نوتیفیکیشن فقط از این اپلیکیشن های ارتباطی میاد. حالا اپ‌های دیگر رو استفاده کنی، پوش نوتیفیکیشن ها رو اضافه کنی، اینا اصلا با این همه نوتیفیکیشن زمانی برای تمرکز نمیمونه. بچه و نوجوان به کنار آدم بزرگسالم نوتیفیکیشن رو نمیشه نادیده گرفت. نوتیفیکیشن چیز خیلی عجیبیه. در بزرگسالم گرفتار کننده است، در نوجوانی که قشر پیشانی مغزش هنوز کامل نشده خیلی خیلی اثرش بدتره. من تو آدمای دور و بر خودم میبینم نوتیفیکیشن وقتی میبینم بازه، حیرت انگیزه برام. فکر کنم یه دفعه دیگه هم درباره‌اش صحبت کردم. جلوی چش خودم میبینم که چطوری به مرور زمان توجهشون کم نمیشه، دیگه رو به زوال رفته. دیگه اساسا نمیشه با اون آدم گفتگوی طولانی تر از چند دقیقه داشت. من نمیتونم توجهش رو چند دقیقه مثلا نگه دارم و کتابم احتمالاً نمیتونه. کس دیگری هم که بخوای چیزی ازش یاد بگیری نمیتونه و در نتیجه در یاد گرفتن بسته است. اگه شما تمرکز نتونی چند دقیقه روی چیزی بکنی، تقریبا دیگه کرکره پایینه، دیگه چیزی نمیتونی یاد بگیری. و کسی که قبل از میانسالی کرکره رو بده پایین در این دنیای امروز، واقعیتش اینه که سرنوشت خوبی داره بر خودش ترسیم نمیکنه. خیلی بی‌تعارف. بزرگسالش یه جور، نوجوانش یه جور. بازگذاشتن نوتیفیکیشن یعنی اینکه حواس پرتی رو تبدیل کنیم به یک موقعیت دائمی. یعنی من همیشه آمادم، هر کی هر چی تو دنیا میخواد میتونه به من چیز کنه دیگه، بیاره بذاره جلو من کاری ندارم که من نشستم. شما مطلبی چیزی نداری، هر اپلیکیشن هر کی چیزی میخواد بفروشه، بیا آقا توجه ما اینجا هست، در اختیار دنیاست. این زنجیره بی پایان حواس پرتی ها اصلا توانایی تمرکز کردن از آدما میگیره. این نیست که حواس آدما پرت میشه، تفاوت داره. توانایی تمرکز کردن از بچه‌ها داره گرفته میشه. کلا حدس میزنن که این آثار دائمی روی مغز داشته باشه. توانایی اجرایی کند شکل میگیرن در مغز، نیاز به زمان دارن. برای اینکه توانایی آدم در این زمینه‌ها رشد کنه، یک خود کنترلی لازمه، تمرکزی لازمه که آدم بتونه روش دقیق بشه. با این وضع حواس پرتی مداوم عجیب نخواهد بود که توانایی‌های اجرایی و تحلیلی مغز هم به تدریج افت کنه. این خیلی تهدید جدیه. حرف اینه که با این وضع نوتیفیکیشن ها، با این وضع از بین رفتن تمرکز و توجه، توان شناختی درست رشد نمیکنه.
مخصوصا که نوتیفیکیشن ذاتاً اعتیاد آورم هست. نوتیفیکیشن میگه بیا من برات جایزه دارم، یه اطلاعات جدید برات دارم، یه ولیدیشن جدید برات دارم، یکی لایک زد فلانه تو، یکی خوشش اومد ازت. بعد میرسه جایی که میدونی چک کردنش خوب نیست برات ولی نمیتونی هم نکنی. و اینکه یه چیزی داری که میخوای بری مصرفش کنی و میدونی برات بده ولی نمیتونی جلو خودتو بگیری، این همون توضیحیه که درباره مواد مخدر میشنیدیم، همیشه میخوندیم، میشنیدیم، میدیدیم دیگه. و اینجاست که داریم درباره چهارمین آسیب بزرگش حرف میزنیم. سه تا رو گفتیم، حواس پرتی و اختلال خواب و کمبود اجتماعی، اینا رو گفتیم. چهارمی اعتیاده. اعتیاد رو با چه نشونه‌هایی میشناسیم؟ اعتیاد رو میدونیم رابطه داره با سیستم دوپامینی مغز و اینا. اعتیاد رو با چه نشونه‌هایی میشناسیم؟ با هوس و میل زیاد، با اجبار در رفتار یا مثلا انجام دادن اون کار خاصی که بهش اعتیاد داریم، با احساس اضطراب و تشویش وقتی که اون کار رو نمی‌کنیم. و اینا خیلی نشونه‌های آشنایی هستن. بیشتر بچه‌هایی که البته تو اینستاگرامن یا فورتنایت بازی میکنن اینا اعتیاد ندارن، اما سیستم اعتیاده. این پلتفرم‌ها، این سرویس‌ها همون سیستم‌های عصبی رو هک میکنن که زیربنای اعتیاده. بر همینم در یک تعدادی از نوجوان‌ها رفتارهای اعتیادی می‌بینیم. و نکته بسیار مهم، این رفتارهای اعتیادی به خاطر این نیست که توی این اپلیکیشن ها یه چیزایی هست که اینطوری شده، یه اشکالی به وجود اومده که باعث شده اینا سیستمشون اعتیادآور بشه. نه، دیگه میدونیم ما که این شرکت های بزرگ سوشال میدیا سیستماشون رو آگاهانه اینطوری طراحی کردن، تصادفاً از قضا اشتباهی این خصلت‌های اعتیادآور توشون درست نشده، عمدن اینطوری طراحی شدن که واکنش‌های احساسی و عاطفی رو برانگیخته کنن، که آدم رو تحریک کنن که بیاد پست کنه، که تحریک کنن که بیاد چک کنه ببینه لایکش چند تا شد، چقدر خوششون اومد، چقدر خوششون نیومد، بیاره دنبال احساس رضایت یا حالا احساس سرخوردگی بعدش، بعد تشویق به پست بعدی، به اینتراکشن بعدی. باگ نیست اعتیادآور بودن سوشال میدیا که بخوان برطرفش بکنن، فیچرشه. اصلا اینطوری درستش کردن، طراحی شدن که بتونن بارها و بارها در طول روز بپرن وسط روند کار و زندگی و معاشرت و درس خوندن و همه چیزای ما و اونی رو که میخوان ازمون بگیرن، توجهمون ازمون بگیرن. برای همین به نظر من اصلا تو خودشون دنبال راه حل گشتن اشتباه وقت تلف کردنه و بیشتر نشون دهنده اینه که هنوز متوجه طبیعت و ابعاد مسئله نیستی. چه باید بکنیم؟ چه کار میتونیم بکنیم؟ بریم یه خورده درباره اینا هم صحبت کنیم. و راه حل رو هم میبره از همون جایی میاره که مشکلات رو شناسایی کرده. گفتیم 2 تا روند موازی با هم رو در تکمیل هم دیده که باعث شدن که شکل دوران کودکی و نوجوانی عوض بشه. برای هر دوتاش پیشنهاد راه حل داره. درباره اون سیفتیزم که اولش گفتیم که میگه همه بچه‌ها رو آوردن تو زیادی مواظبت کردن اینا، میگه باید اون آزادی و مسئولیت رو به بچه‌ها برگردونیم. بچه 8-9 ساله رو قبلا راحت میذاشتن بره مدرسه، راحت تو محله بگرده، از مغازه بره خرید بکنه. میگه اینها رو باید کم کم برگردونیم. میگه قبلا در همه جوامع رسمایی بود، مثلا بچه از یه سنی که بزرگتر میشد، مثلا یه مراسم اینا برگزار میکردن، میگفتن حالا یه کاری باید بکنه که مثلا دیگه مشخص بشه که از این مرحله رد شده، مثلا برن شکار کنن پسرا، نمیدونم یه پروژه‌ای، یه مأموریتی رو تنهایی باید برن انجام بدن. دخترها یه شکلی، پسرها یه شکلی. حتی چند دهه قبلم بود چیزایی که معمولاً هم در آستانه بلوغ یک کاری اینطوری میکردن که بگن که خب این شاخص بزرگ شدنشه. مثلا 13 سالگی بچه‌ها میتونن برن سینما، مثلا 16 سالگی ماشین میتونه بشینه، رانندگی میتونه بکنه. اینا نشونه بود، هر کدومش نشونه‌ای بود برای اینکه این نوجوان زندگیش تغییر کرده، آزادی‌های جدیدی به دست آورده، مسئولیت‌های تازه‌ای هم داره. حالا این آیین‌ها رو میگه که ما به دلایل خیلی مختلفی رها کردیم. میگه یکی از راه حل‌ها اینه که به این آیین‌ها برگردیم، یه رسمای اینطوری رو احیا کنیم، نه که قانون‌گذاری اینا بکنیم. این رسم اجتماعی، خانواده‌ها باید با هم صحبت کنن، کم کم عادت‌ها و سنت‌های خانوادگی درست بشه. مثلا میگه مثلا در سال‌های تولد زوج، مثلا 2 سالش که میشه 2 سال که حالا نه 10 سالش میشه 12 14 16 فلان، در سالهای تولد زوج یک امکان مشخصی به بچه بدیم، یه اجازه جدیدی با یک نشونه‌ای، با مراسم و تشکیلات و همه چی.
مثلا مسئولیت‌هایی در خونه میتونه بگیره، یه پولی میتونه بابتش بگیره. مثلا اجازه داره با بچه‌های کوچه بازی کنه بدون اینکه مثلا بزرگتر بالا سرش باشه. مثلا میتونه بره یه سری خرید بکنه برای خونه. مثلا میتونه از تلفن استفاده بکنه به مناسبت تولدش از این مرحله که رد میشه. میتونه 10 سالش که شد از خونه بیشتر فاصله بگیره. ایدهش این نیست که همه روز بچه رو با کلاس فوق برنامه اینا پر کنیم، اساسا با این داستانا مخالفه، ولی میگه که قدم قدم تا تولد 18 سالگی که دیگه سن قانونی ورود به بزرگسالی، سن رسمی بزرگسال شدنه، باید با تعریف‌های مشخص، با یک آیین خانوادگی در جشن تولد بچه و ذهنش آماده بشن برای اینکه استقلال پیدا بکنه و این دنیای بیرون رو بتونه کم کم کشف بکنه. یا مثلا میگه که محیط‌های بازی رو باید به این فکر کنیم که محیط‌های بازیمون چقدر برای بچه‌ها مناسب هستن. انقدر که زمین‌های بازی رو الان اومدن سیفش کردن، بی خطرش کردن، حوصله سربر شده. دیگه چرخ و فلک رو هم حذف کردن از پارک‌ها چون به نظر خطرناک می اومده. پیشنهاد نویسنده اینه که به جای این زمین بازیایی که خیلی همه چیش مواظب بودن، امن باشه، اینجاش چیز نباشه، اونجاش فلان نباشه، اینا ادونچر پارک باید درست بشه. یعنی همون زمین بازی باید با وسایل رندوم و بی هدف پر بشه. حالا چند تا عکس اوناش هم تو کتاب گذاشته، مثلا لاستیک کهنه ماشین اونجا باشه، یه سری جعبه چوبی باشه، یه سری پله اونجا باشه که خرت و پرت اونجا باشه، چیزایی که هیچکی نمیدونه چطوری باید با اینا بازی کنه. بچه‌ها مجبور میشن با هم یه بازی درست کنن که با اینا بازی کنن. سرسره رو که میبینیم همه میدونن چی کارش باید بکنن، میرن بالا سر میخورن میان پایین. ولی با لاستیک ماشین 1000 تا بازی متنوع میشه ساخت و این بازی ساختن توش ریسک داره، توش ماجراجویی داره و والدین باید درک کنن که این ریسک لازمه. این ماجراجویی‌ها رو نباید از زندگی بچه‌ها حذفش کرد. اینا قدمای پیشنهادایی که میکنه برای برگردوندن کودکی، اون چیزهای از دست رفته کودکی که مال دنیای واقعی بود. اما درباره دنیای آنلاین چی میگه؟ میگه باید یه کارهایی هم بکنیم که در مقابل این معضلات سوشال میدیا ازشون محافظت کنیم. یک سری کارهایی هست که میگه خانواده ها میتونن انجام بدن، یه سری کارهایی هم هست که مدرسه ها میتونن انجام بدن، یه سری کارهایی هم در سطح قانونگذاری باید دنبال بشه. قانونگذاری میگه یه مسئله کلیدی که باید انجام بشه اینه که یک سنی باید وجود داشته باشه برای اینکه اکانت سوشال میدیا درست بکنن. الان تو آمریکا این سن 13 ساله ولی خب در عمل اجرا نمیشه. میگه من بارها خودم چک کردم، با زاکربرگ هم هر دفعه صحبت کردم گفته که ما اینو داریم درستش میکنیم و اینا، ولی خب نکردن. همچنان بدون اینکه شما سنت رو چکی بشه، لازم بشه، تایید بشه، میتونه بچه 8 ساله هم میتونه بر اکانت اینستاگرام درست بکنه. در کنار این میگه خانواده ها و مدرسه ها هم میتونن یه کارایی بکنن. مدرسه ها، حالا من اینو میگم هر کسی هم داره اینو یه جایی میشنوه، خیلی جاها ممکنه مدرسه ها یه کارایی رو همین الان دارن میکنن، یه جاهایی هم مدرسه ها ممکنه که ولتر باشن، ولی میگه که مدرسه ها باید موبایل رو کلا در کل روز ممنوع کنن. یه کمدی مثلا بذارن یا کیفای قفلدار بذارن، هرچی بچه که میره مدرسه، دانش آموز که میره مدرسه، موبایل بذاره، موبایل دیگه بیرون نیاد تا آخرش. در تمام ساعت مدرسه ذهن بچه از موبایل جدا بشه، نه اینکه ساعت درسی جدا بشه بعد دوباره زنگ تفریح بتونه در بیاره. اینطوری هم زنگ تفریحاشون رو آزاد میکنیم که با هم باشن و هم اینکه ذهنشون این چند ساعت از موبایل کاملا دوره. پیشنهاد میده که زنگ تفریح ها رو بیشتر بکنیم. بعضی از مدرسه ها میگه اومدن بعد از تعطیلی مدرسه 1-2 ساعت بازی آزاد گذاشتن بدون قانون خاصی. یکی از معلم‌ها یا والدین اینا هست مثلا که حالا اگه چیز اضطراری پیش آمد، ولی به غیر از اون بچه‌ها دارن با هم بازی میکنن، کسی هم نباید توی بازیشون دخالتی بکنه. اگه دعواشون هم شد خیلی قرار نیست کسی دخالت بکنه. خلاصه یه سری پیشنهاد برای مدرسه ها داره و یه سری پیشنهاد هم برای خانواده ها داره. از جمله میگه که زمان بازی بدون نظارت به بچه بدین، خیلی بیشتر از اون چیزی که الان هست. همون بازیایی که خودتون بچه بودین میکردین بذارین که بچه‌ها آزاد بازی کنن و از اون طرف هم ورودشون رو به دنیای موبایل تا جایی که میشه به تأخیر بندازین. تا قبل از دبیرستان موبایل فقط به عنوان ابزار ارتباطی بهشون بدین، موبایل بدون اینترنت برای تلفن کردن و پیامک و SMS و از اینجور کارا. تا قبل از دبیرستان میگه واقعا وارد مرحله بعدی موبایل نشیم و خب اینو میدونیم چقدر کار سختیه، به خاطر اینکه اگه یه خانواده تنها بخواد این کارو بکنه اصلا عملی نیست، فایده‌ای نداره، بچه احساس میکنه از بقیه دور افتاده، جدا مونده. برای همین خانواده ها باید درباره موضوع با هم صحبت بکنن که فرهنگ عمومی شکل بگیره، با هم بتونن کاری رو بکنن که یک خانواده از پسش بر نمیاد.